امیدوارم که کمکمون کنی. ببین سنم الان همسر رسمی منه. تو و خانوادت که نمیخواین با یه زن متأهل وصلت کنین که شوهرش سالم و سر حال جلوی روتون نشسته. پس اگه این ازدواجو به هم بزنی و به کسی هم دربارش چیزی نگی، لطف بزرگی به ما میکنی. خیلی خوب، من کمکتون میکنم. ممنونم ازت، واقعا ممنونم. خیلی ممنون. نگران نباشین، خودم تقصیرها رو گردن میگیرم، اصلا جای نگرانی نیست. تو واقعا مرد بزرگی هستی، ممنونم. من دیگه میرم، ولی کاری که شما دوتا دارین انجام میدین عواقب داره، مراقب باشین. ممنونم، واقعا ازت ممنونم، خیلی ممنون. نمیدونی چه لطف بزرگی در حق ما کردی. نمیشونی یه چیزی بخوری؟ نه دیگه، من باید برم، کلی کار دارم که قبل رفتن باید انجام بدم. بازم ممنون. خداحافظ. خب یه مشکلمون حل شد. راستی هنوز چیزی نخوردیم. آره، ولی گرسنه نیستم.